سلام و هفته نوتان بخیر باشد بیننده عزیز. برنامه نوید بامدادی است که با تازه ترین خبرهای تاجیکستان و جهان از استودیوی دوشنبهگی رادیوی آزادی تقدیمتان می شود. من مولا رجب یوسفی دوام 10 دقیقه دیگر شما را با تازه ترین خبرهای تاجیکستان و جهان آشنا می کنم. امروز 3 آگوست است و ساعت در دوشنبه 11. سرخط خبرها: ادامه بالاروی نرخ سوزشواری در تاجیکستان، راهگیرها هم قیمت شد. صدها پناهنده افغانستانی در فرودگاه کولاب جای داده شدند. و انتقادها از گلبدین حکمتیار بعد پاسخ دادنش به امام علی رحمان. شرح بیشتر خبرها: در یک هفته اخیر نرخ سوزشواری در تاجیکستان باز هم بالا رفت. کاربران می نویسند که اکنون نرخ گاز مایع در نقطه‌های فروش سوزشواری 9.5 سامانی و بنزین 11 سامانی است. قیمت شدن سوزشواری موضوع اساسی در شبکه‌های اجتماعی است و بسیاری ها از مقامات انتقاد می کنند که چرا پیش راه بالاروی نرخ سوزشواری را نمیگیرند. مقامات پیشتر گفتند نرخ در بازار جهانی بالا رفته است و به این خاطر سوزشواری در تاجیکستان هم قیمت شد. به دنبال بالاروی نرخ مواد سوخت، راهگیرها از منطقه‌های کشور بعد دوشنبه هم قیمت شده است. چند کاربر رادیوی آزادی نوشتند که راهگیرها از خوجند بعد دوشنبه حالا 182 سامانی است. یک هفته پیش این نرخ 140 سامانی بود. نرخ راهگیرها از ولایت ختلان نیز بعد دوشنبه گران شده است. نرخ بعضی محصولات خوراکواری در بازارهای دوشنبه هم اندکی بالا رفته است. یک ماه است که در تاجیکستان نرخ سوزشواری به خصوص گاز مایع پیاپی بالا می رود. کاربران عزیز، چند روز اخیر شما درباره قانون عفو سوال می کنید. پاسخ به سوال شما چنین است: تا حال قانون عفو بخشیده به 30 سالگی استقلالیت تاجیکستان رسما اعلان نشده است. البته بعضی رسانه‌های داخلی نوشتند که این عفو طلایی خواهد بود، ولی تا حال این قانون رسما نشر نشده است و معلوم نیست که کدام جنایت‌ها به قانون عفو شامل می‌شوند. در صورت دریافت اطلاع بیشتر در این باره ما حتما شما را در جریان می‌گذاریم. نزدیک 1000 پناهنده افغانستانی را برای انتقال به کشور سوم در یک شهرک خیمه‌ها در فرودگاه کولاب جای دادند. مقامات رسما ورود پناهندگان از افغانستان را شرح نمی‌دهند، ولی چند منبع در حکومت محلی به رادیوی آزادی گفتند که در 2 هفته اخیر حدود 2000 نفر را طریق هواپیما از کابل به کولاب آوردند و نصف آنها به کشور سوم انتقال یافتند. ساکنان محلی پرواز پی در پی هواپیماهای ناشناس در فضای کولاب را در 2 هفته اخیر مشاهده می‌کنند. در پی تصرف افغانستان از جانب گروه طالبان، امریکا و کشورهای غربی اعلان کردند که شهروندان را که با آنها همکاری داشتند از این کشور بیرون می‌آورند. در 2 هفته بیش از 114,000 نفر از افغانستان به خارج برآورده شدند. سازمان ملل متحد پیشگویی کرده است که شماره عمومی پناهجویان از افغانستان از 5 میلیون نفر بیشتر خواهد بود. کشورهای غربی قبلا از تاجیکستان خواسته بودند که برای بیرون کردن همکارانشان از افغانستان طریق خاک این کشور کمک کند. تاجیکستان نیز به حیث کشور ترانزیتی اجازه داده است که نیروهای ائتلافی از فرودگاه شهر کولاب در جنوب کشور استفاده کنند. حالا 820 پناهنده در فرودگاه کولاب باقی ماندند که در نزدیکترین روز به کشور سوم برده می شوند. پناهندگان زیادی از افغانستان آورده شدند، ولی تاکنون از 1 هفته زیاد است که در کولاب نماندند و آنها را فوراً به کشور سوم بردند، گفت یک منبع آگاه رادیوی آزادی در مقامات شهری کولاب. در میان پناهندگان در کولاب زنان و کودکان نیز دیده می شوند. به معلومات یک منبع دیگری رادیوی آزادی، تامینات فراریان با آب و غذا و داروار قناعت بخش بوده از طرف سازمان‌های بین المللی رسانیده می شود. نمایندگان این سازمان‌ها همه روز از حال پناهجویان خبر می‌گیرند. سلام، اگر خط و خبر می‌خواهید ما داریم. نوید بامدادی، سرخط خبرها، اخبار تاجیکستان و جهان، گزارش‌ها و تحلیل‌ها. چی می‌گذرد و چرا؟ دانستن فهمیدن است. ضمیمه یا اپ ما را بگیرید.
لطیف پدرام رئیس حزب کنگره ملی افغانستان روز 28 اوگوست در شهر دوشنبه گفت فضای حاضره افغانستان سنگین و خطرناک است و مردم حالت روانیشان را از دست دادند. در محفل گفتگوی تمدن‌ها در دوشنبه جناب لطیف پدرام از مخالفت و مقاومت با گروه طالبان ستایش کرد و افزود که راه حل مشکل افغانستان و عامل پیشگیری از جنگ نو شهروندی در این کشور تشکیل دولتی فدرالی است. همکارم نگاره فضل‌الدین در این محفل شرکت داشت و گزارش او را همراه می‌بینیم. ما حالت عصبی و روانی مردم کابل در این هواپیماهایی که از کابل پرواز کردن دیدید، نه اون آدمای عادی نبودن که از هواپیما افتادن. خیال نکنید که آدمای بی سواد بودن نمیفهمیدن هواپیما چگونه است. هواپیما رو دیگه این خرده ها مردم میشناسن که چگونه است هواپیما. اون آدم‌هایی که از هواپیما در کابل افتادن آدمای تحصیل کرده بودن. یکی از اینا عضو تیم فوتبال جوانان کابل بود. ولی فهمیده بود، میدانست که شما نمیتوانید تا آمریکا 24 ساعت در بام یک هواپیما برید. ولی حالت عصبی روانیشان مردم از دست دادن. در محفل گفتگوی تمدن‌ها در دوشنبه جناب پدرام از مخالفت و مقاومت با طالبان ستایش کرد و افزود راه حل مشکل افغانستان و عامل پیشگیری از جنگ نو شهروندی در این کشور تشکیل دولت فدرالی است. پیشنهاد که بارها از زبان این سیاستمدار صدا داده ولی در افغانستان حمایت پیدا نکرده است. ما فدرالی را برای افغانستان مطرح کردیم که از این وضعیت جلوگیری بشه یا کنفدراسیون میان شمال و جنوب، ولی چیزی که قابل قبول نخواهد بود یک دولت متمرکز، یک دست قومی است که از طرف هر قومی میخواهد باشد، چی این قوم یا چی آن قوم. چنین دولتی در افغانستان قابل قبول نخواهد بود، چنین دولتی در افغانستان تحمل نخواهد شد. شکل کامل این گزارش را در صفحه آزادی ویدیو در یوتیوب تماشا کنید. گلبدین حکمتیار جنگسالار جهادی و سروزیر پیشین افغانستان در پیام پیش از نماز جمعه 27 اوگوست در مسجد کابل به موضع گیری تاجیکستان در برابر رویدادهای افغانستان و ضرورت تأسیس حکومت همه‌شمول و رعایت جایگاه شایسته تاجیکان در آن واکنش کرد. رئیس جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان این نکات را روز 25 اوگوست در دیدار با وزیر کارهای خارجه پاکستان بیان داشته گفته بود که تاجیکستان هیچ گونه حکومت دیگر را که در این کشور با راه ظلم و تعقیب و به در نظر داشته موقع کل مردم افغانستان به خصوص تمام اقلیت‌های ملی آن تأسیس داده می شود اعتراف نخواهد کرد. گلبدین حکمتیار رئیس حزب اسلامی افغانستان در سخنرانی تقریباً 49 دقیقه خود با زبان پشتو با اشاره به اظهارات رهبر تاجیکستان گفت که امروز از دوشنبه پایتخت تاجیکستان میشنویم که رئیس جمهوریش میگوید در حکومت آینده حقوق اقلیت ها در نظر گرفته شود، به خصوص تاجیک ها، یعنی همچون مدافع حقوق تاجیک ها نمودار می شوند. گفت گلبدین حکمتیار این رهبر حزب بنیادگرای اسلامی افغانستان که با شعارهای تند ملت گرایانه‌اش مشهور است از رهبریت تاجیکستان خواسته است که غم تاجیکان خود را تاجیکستانیان را بخورد. پاسخ گلبدین حکمتیار به اظهارات امامعلی رحمان در شبکه‌های اجتماعی واکنش‌های تند را به میان آورد. بسیاری‌ها حکمتیار را یک ملتگرا نامیده او را به بدبینی نسبت تاجیکان عیبدار کردند. کاربران نوشتند که گلبدین حکمتیار شخص مستقل نیست و با دستور طالبان به رئیس جمهوری تاجیکستان پاسخ داده است. بخش یک روز تاریخ را همکارم خرامان بقازاده تقدیمتان میکند که مهمترین تحولات تاریخی در روز 30 اوگوست را فرا میگیرد. 30 августи соли 2011 дар душанбе расми ифтитоҳи парчами тоҷикистон бо дарозии сутуни 165 метрӣ баргузор шуд. миллаи парчами миллии тоҷикистонро расман ҳамчун баландтарин флагштоки дунё дар китоби рекордҳои гиннес сабт карданд ва президенти эмомалӣ раҳмон онро ифтихори миллӣ номид. мунаққидони ҳукумат зарурати сарфи $10 миллион барои ин иншоотро зери сол бурданд ва баъди 3 сол арабистони саудӣ бо бунёди милла 170 метрии парчами миллӣ ин рекордро зад.
30 августи соли 2017 10 لیسه توجیک که در طمع‌جویی و رشوه‌خوری متهم میشد بر اساس یک شکایت جهانگرد ترک مجازات گردید. قبل از مهمت گنج یک سیاح آلمانی عین چنین تنقید را به زبان آورد. به قول سیاح خارجی حتی اگر سندهای درست باشد پلیس تاجیک از تو پاره طلب میکند. کورپسیا در صف پلیس یک مشکل عمده گفته می شود. پایان ماه آگوست سال 1964 در دوشنبه اولین کنسرت انسامبل استرادی گلشن برگزار شد که چون سنه تأسیس این دسته معروف موسیقی شناخته می شود. ستاره های هنری این گروه تمارا کاتایوا، مقدس نبی و خرما شیرین و تاج‌الدین محی‌الدینов، بهادر نعمتov، مغفرت امرقلووا و دیگرها با اجرای ترانه های تاجیکی بر رشد موسیقی معاصر تاجیک سهم گذار شدند. بانک ملی تاجیکستان ارزش سامانی را نسبت به اسعار خارجی برای امروز 3 آگوست چنین اعلان کرده است. بیننده عزیز، اینجا رسیدیم به پایان برنامه نوید بامدادی. خبرهای از این بیشتر را در سامانه رادیوی آزادی با نشان www.azadi.org و صفحه ما در شبکه‌های اجتماعی پیدا کنید. برنامه بعدی ما ساعت 13 به وقت دوشنبه و 11 به وقت مسکو تقدیمتان می شود. تا آن دم خدا نگهدار.